به نام خدا، بنده جواد عمرانی هستم با آموزش پدیده سرچ در خدمت شما دوستان عزیز هستم. پدیده سرچ یکی از مهمترین پدیده‌هایی هست که توی کمپرسورهای سانتریفیوژ ما توی پالایشگاه و پتروشیمی داریم. پس توی این ویدیو میپردازیم به این پدیده مهم صنعتی. اگر از این تیپ ویدیوها خوشتون میاد ممنون میشم کانال بنده رو سابسکرایب کنید و همچنین برای حمایت از ما ممنون میشم لایک کنید. خب بریم با هم دیگه این ویدیو رو ببینیم. سرچ چه زمانی اتفاق میفته؟ زمانی که ایمپلر آسیب دیده باشه، یا سنسور فشار خروجی آسیب دیده باشه، یا اینلت گایدونمون به هر علتی آسیب دیده باشه. این باعث میشه جریان گاز خروجی از کمپرسور کم بشه و در نتیجه اون فشار خروجی به تدریج افزایش پیدا کنه و مقداری از هوا به طرف کمپرسور برگشت داده بشه. یعنی هوا جهتش عکس بشه. خب از کجا بدونیم سرچ رخ داده؟ از یه سری کرم ها و سر صدای زیاد کمپرسور میتونیم بفهمیم. راهکار سرچ چیه؟ توی خروجی کمپرسور یه والو آنتی سرچ وجود داره که جریان گاز خروجی رو به ورودی هدایت میکنه و از افزایش فشار خروجی و سرچ جلوگیری میکنه.